نام خدا. سلام. قسمت اول از سری پادکست های مطالعات هند، مرکز پژوهشی آسیا. در این قسمت من دکتر فرزانه عظم لطفی، عضو هیئت علمی دانشکده زبان ها و ادبیات خارجی دانشگاه تهران، با موضوع واژگان مشترک زبان سانسکریت و فارسی همراه شما هستم. پروفسور ایندو شیکر، زبانشناس معروف هندوستان، در راهنمای زبان سانسکریت آورده است با وجود تحولات عظیمی که در زبان فارسی کنونی روی داد، هنوز نزدیک به 35% کلمات آن را میتوان با کلمات سانسکریت ودایی و کلاسیک سنجید. از آنجایی که دانش زبانشناسی حدود 100 سال پیش در اروپا فراهم شد، لذا طبق نظریات بزرگان زبانشناس از برکت خواندن زبان سانسکریت و اوستا، در این سرزمین دانشی به نام زبانشناسی پدید میاد که به یاری آن به ریشه ها و همانندی ها و دگرگونی های زبان در زمان ها و مکان های مختلف میپردازد. پژوهش در زبان سانسکریت بیش از زبان های باستانی ممکنه، چرا که گردش روزگار نتونست برگ های هزاران کتاب سانسکریت رو از بیان ببره. برگ‌های زرین اوستا، اما برگ‌های زرین اوستا در حمله اسکندر مقدونی در پرسپولیس آتش زده میشه و از بین میره. با گذشت زمان و دگرگونی زبان نوشته‌ها نیز دگرگونی پیدا می‌کنه. تا جایی که حدود 2000 سال پیش نیز بنابر گواهی دینکرد و بندهش، از نظر مردمان آن زمان اوستا یک زبان نهفته بود. یعنی برای مردمان در آن دوران دریافتن آن زبان ممکن نمی‌شد و به همان سبب انبوه کتاب‌های زند اوستا که گزارش اوستا به زبان پهلوی، یعنی زبان رایج در آن زمان بود، نوشته شد تا به دستیاری آن کتاب‌ها بتوانند حداقل اوستا بخوانند. در هندوستان در تمام دوران‌ها دانشمندان هند کتاب‌های علمی خودشون رو به زبان کهن می‌نوشتند و می‌خواندند و هیچ گونه گسستگی تاریخی، اجتماعی، فرهنگی، سیاسی یا اتفاقی در نوشتن و خواندن سانسکریت در آن دیار رخ نداد. اگرچه باید از آن داشت که موقعیت طبیعی شبه قاره با ایران بسیار فرق میکرد، چرا که از یک سو در آغوش اقیانوس ژرف و دو کرانه بود و از سوی دیگه کوهستانهای شگرف هیمالیا که پوشیده از برف بود، راه را بر مهاجمانی که گاه دست بر شمشیر می بردن و به تاراج گنجینه ها و کتابخونه ها و کشتار دانشمندان و حتی متفکران می پرداختن بسته بود. از بررسی و تطبیق و مقایسه‌ای که در میان زبان اوستای موجود و وداها به عمل میاد، نشون میده که این دو زبان از یک زبان کهن‌تری منشعب شدن. در واقع زبان ودا و اوستا دو لهجه مختلف از زبان هندواروپایی به شمار می رن. شباهت و نسبت میان زبان اوستا و زبان ودا بسیار نزدیک و در عین حال میان این دو زبان اختلاف دستوری ناچیزی است. بهور یا اوزان عروض تقریبا در هر دو زبان یکسان و ساختمان هر دو زبان هم همنواخت و همسازه. در بخش‌های باستانی و کهن اوستا می توان ابیاتی یافت که فقط با تغییر تلفظ بر طبق قواعدی که به دست آمده اونها رو به سانسکریت قابل فهم تبدیل کرد. بسیاری از لغات مشترک و شمار زیادی از کلمات در هر دو زبان دارای یک معنی هستند که در سایر زبان‌های هندواروپایی شاید یافت نمی‌شود. هر دو قوم آریایی ایران و هند در عهد باستان در برخی از اسامی خاص و حتی شعائر مذهبی دارای وجوه مشترکی بودند. درست در اواخر سده 18 میلادی که اروپاییان به کار تحقیق زبان سانسکریت پرداختند، راهنما و مأخذ آنها کتاب پانینیام، تألیف نحوی و معروف محلی پانینی بود. پس از دستیابی به این کتاب، سر ویلیامز جونز در سال 1786 میلادی در کلکته اعلام میکنه که زبانهای سانسکریت و یونانی و لاتین دارای منبع و ریشه مشترکی هستند. اکنون شاید چنین چیزی وجود نداشته باشه. همچنین اون بر این باور بود که زبانهای آلمانی و سلتیک هم ریشه و منبع مشترکی دارند. این بیان و گفته ویلیام جونز در اصل بذری بود که بعدها سر بیرون میاره و علم زبانشناسی در مورد زبانهای هند و اروپایی و امر تطبیق و مقایسه اونها شکل میگیره. در نتیجه اروپاییان تحقیقات جامعی به عمل میارن تا به زبان و ادب سانسکریت معرفت حاصل کنن.
در این راستا متون بسیار مهمی به زبان‌های انگلیسی و آلمانی و فرانسوی و روسی و غیره برگردونده میشه. و فرهنگ‌های سانسکریت انگلیسی، سانسکریت آلمانی، سانسکریت فرانسه، سانسکریت روسی تألیف و تدوین و انتشار پیدا می‌کنه. برای زبان‌های آریایی امروز که السنه هندی و ایرانی و اروپایی باشه، تنها سانسکریت ریشه نشون میده. ما نیز باید برای ریشه الفاظ فارسی دست به دامن این زبان بزنیم. اگر زبان اوستا ادبیات کامل داشت، شاید ما محتاج زبان سانسکریت نبودیم. چون دو زبان مذکور گویی با هم دیگه برادر هستند و اغلب الفاظ کتاب ودا در کتاب اوستا با جزئی تغییر موجود و معلوم میشه. که ودا و اوستا هر دو در یک زمان یا زمان قریب به هم تلیف شد. و وقتی تلیف شد که آریایی های ایران تازه از آریایی های هند جدا شده. شباهت تامه زبان کتاب اوستا با ودا باعث میشه که جمعی از فضلای اروپا در آخر قرن 18 و ابتدای قرن 19 میلادی که اوستا محرف زبان سانسکریته و خود زبان اصلی آریایی نیست رو رقم بزنن، تا اینکه پروفسور راسک مردم رو از اشتباه بیرون میاره و ثابت میکنه که کتاب اوستا در اصل در یک زبان اصلی آریایی است و برادر سانسکریت. و نسبت زبان فارسی به اوستا مثل نسبت زبان ایتالیایی به زبان لاتینه. در سال 1833 نخست یسنا با یادداشت‌های فراوانی انتشار پیدا می‌کنه و بعد از اون در سال 1840 تا 1846 بخش نهم یسنا به چاپ می‌رسه و به گفته خاورشناسان از آن زمان اوستاشناسی پایه علمی به خودش می‌گیره، تا جایی که بارتلومه برای نشون دادن خویشاوندی زبان‌های سانسکریت و اوستا جمله‌ای از اوستا برگزید و هر واژه اون رو معادل سانسکریت پیدا کرد و با همان قواعد دستوری از آن یک جمله سانسکریت به دست آورد و بر جهانیان روشن و مبرهن شد که اوستا و سانسکریت هر دو از یک گونه از یک زبان هستند. سفر در دنیای زبانشناسی تنها در غرب هم به وقوع نپیوند، چنانچه در نوشتارها و گفتارهای فردوسی و مسعودی ما گاهی به برخی از موارد زبانشناسی هم میتونیم اشاره کنیم. از طرفی هم زبان ساده و پردامنه‌دار فارسی که قرنها در هندوستان بیش از 1000 سال زبان رسمی و درباره به شما میرفت، با استعمارگران انگلیسی این زبان به نرمی از هندوستان رخ برمیبنده. اما موقعی که مهاجران و ماموران انگلیسی به هند و به خصوص کمپانی هند شرقی میان، به هر کتاب بزرگی که دست پیدا میکنن، به هر کتاب بزرگ و علمی که به زبان سانسکریت دست پیدا میکنن، با شگفتی میبینن که ترجمه فارسی اون هم موجوده. پروفسور بری در کتاب میراث ایران مطالعه زبان فارسی رو برای دانشجویان انگلیسی که بخواهن زبان مادری خودشون رو نیک بیاموزن لازم میدونه. اکنون در مورد اشتراک واژگان زبان فارسی از گذشته، زبان فارسی باستان تا قدمتش در زبان فارسی مدرن و زبان فارسی امروز میپردازیم و میبینیم که این واژه‌ها از گذشته دور با ریشه‌ای که به لحاظ نحوی و به لحاظ دستوری با هم دیگه دارن بین زبان فارسی باستان و زبان سانسکریت و تا امروز هم همچنان پا بر جا هستن. یک نمونه مثل واژه روز هست که واژه روز فارسی در زبان کردی روش، در کرمانشاهان روج، در بلوچی روچ و در پهلوی کهن روچ و در اوستایی روچه و یا راوچنگ که همه اینها به معنای روشنی است. جالبه که وقتی که با واژه د در زبان انگلیسی هم مواجه میشیم که در برخی از زبانهای دیگه اروپایی با تگ، مثل در زبان آلمانی با تگ و دزین خونده میشه، این واژه ها همه از واژه دوسیا که به معنای خدای، به معنای خدا و خدای روشنایی هست گرفته شده. یعنی ریشه این واژه در سانسکریت دی هست که به معنای روشنی است.
علاوه بر تحقیقاتی که در حوزه الفاظ مشترک در زبان‌های اوستا و زبان سانسکریت اتفاق افتاده، قوم آریا به همراه خودشون یک زبان جدیدی رو به سرزمین هندوستان میارن که حدوداً 5000 سال قبل از میلاد مسیح به زبان سانسکریت یا سانسکریت نام پیدا میکنه. درست 2000 سال قبل از میلاد مسیح در سرزمین ایران کسانی که چندین قرن در این خاک زندگی میکردن از طریق دره خیبر و دره گمل و از راه‌های پامیر وارد خطه هندوستان میشن. این گروه همراه خودشون کتاب مقدس اوستا رو که به زبان زی قیمت ژند یا سن نوشته شده بود با خودشون میارن. این قوم به زبان فارسی قدیم ژند که از اولین و از قدیمی ترین زبان ایرانیان آن دور بود صحبت میکردن. طبق تحقیق زبانشناس معروف و محقق معروف زبانشناسی استرایدر، پس از تطبیق زبان سانسکریت و زبان ژند در میابه که زند اصل است و سانسکریت در اصل اولاد زبان زند. بر این اساس با تحقیقی که و نظریه پردازی که زبانشناس معروف استرایدر در خصوص ریشه های مشترک زبان ژند و اوستا و زبان سانسکریت با هم دیگه بررسی میکنه، بعضی از کلمات رو با هم مرور میکنیم که ما در زبان فارسی وقتی که به شغال در زبان ژند سگال و در زبان سانسکریت شغال، در زبان فارسی اسب، در زبان اردو و هندی گورا، در زبان ژند اسپ و در زبان سانسکریت اشوا یا اسوا. در زبان فارسی شتر، در زبان اردو و هندی اونت، در زبان ژند اشترا و در زبان سانسکریت اشترا. در زبان فارسی جانور، در زبان اردو و هندی جانور، در زبان ژند پسو و در زبان سانسکریت پشو یا پسو. علاوه بر تحقیقات الفاظ مشترک در زبان ژند و زبان سانسکریت که توسط استرایدر انجام میشه، برخی از کلمات هم که برای در کاربرد خوراکی ها و خوردنی ها و نوشیدنی ها هم هست، بین زبان ژند و زبان سانسکریت اشتراک هست. مثلا در زبان سانسکریت غذاهایی که خوشمزه و شیرین هستند رو به اونها مدو میگن در زبان سانسکریت، و ما در زبان ژند اون از اونها یاد میکنیم به نام مدو. اکنون واژه‌های مشترکی که در زبان فارسی و سانسکریت هست به لحاظ تکنیک بررسی می‌کنیم. با و و یا ب یا و قریب المخرج هستند، انگار طبیعت هر دو تای اینها یکی است، چنانچه گاهی در زبان فارسی ب تبدیل به و میشه، مثل سیب میشه سیو، آب میشه آو، باز میشه واز. که در زبان سانسکریت هم بار یا وار به همین معنا هست، به معنای مرتبه. مثلا چند بار ما میگیم بار به معنای مرتبه، در زبان سانسکریت وار هست که اون هم به معنای زمان و موقع و روز و مرتبه و دفعه هست. مثلا در زبان فارسی وقتی که ما از کلمه بانگ استفاده میکنیم که به معنای صدا زدن هست، در زبان سانسکریت ونگ میگیم که ونگ به معنای مویه کردن هم معنی میده، و خود وانگ هم به معنای صدای خوش هم هست و در بعضی از موارد به معنای زج موره کردن هم هست. تب در زبان فارسی به معنای گرمی، حرارت و گاهی هم به معنای پرستش و عبادت و ریاضت هست. همین کلمه در زبان سانسکریت هم کاملا مستعمل هست و از این تپسیا که به معنای عبادت، ریاضت و به معنای تب هست. کلمه بیوه در زبان فارسی به معنای بانویی است که همسر خودش را از دست داده. در زبان سانسکریت به این میگن ودوا یا ودوا.
بیو یا بیوک در زبان فارسی به معنای بانویی هست که به تازگی ازدواج کرده. در زبان سانسکریت ویدو هست که این هم در زبان هندی و در زبان اردو هم معنا داره. باد در زبان فارسی به معنای هواست و در زبان سانسکریت وات هست. اینجا ما میبینیم که بین ب و و مخرج مشترک هست. باد در فارسی به معنای هوا و در سانسکریت وات. بیم در زبان فارسی به معنای ترس هست. بیم و ترس و دلهوره. در زبان سانسکریت و هندی هم بیم به معنای وحشت و دلهوره هست. بار در زبان فارسی به معنای یه چیز سنگینه و در زبان سانسکریت، هندی و اردو بار به معنای وزن و بار هست. بوم در زبان فارسی به معنای زمین هست، به معنای مقام هست، به معنای یک محل هست. در زبان سانسکریت هم و همچنین در زبان هندی و در زبان اردو هم بوم یا بومیکا به معنای زمین و محل هست. شب در فارسی و در زبان سانسکریت شپا اکشپا هست و انگشت در زبان فارسی و درست در زبان سانسکریت هم انگشت معنا داره. اشتر در زبان شتر در زبان فارسی و در زبان سانسکریت اشترا. بر تقدیر زبان سانسکریت برای ریشه یابی الفاظ فارسی بسیار حائز اهمیت. از اونجایی که ریشه الفاظ فارسی اسلامی با زبان پهلوی به طور مستقیم مرتبط هست و با زبان اوستا و سانسکریت ارتباط غیر مستقیم داره، برای دست یافتن به ذخایر ممکن در ادبیات پهلوی نیاز به این زبان بر زبانشناسان و زبان دوستان احساس میشه. فضلای زرتشتی هندوستان بیش از 50 سال مشغول خواندن چند کتاب کوچک پهلوی هستند، اما هنوز کسی جرأت نوشتن یک فرهنگ تمام الفاظ فراهم شده از اون کتاب رو نکرده. اما زبان اوستا که از آن تنها یک کتاب به نام اوستا باقی مونده تمام الفاظ یک زبان رو نداره و حل کتاب اوستا تا حدی به وسیله زبان سانسکریت امکان پذیر خواهد شد. از آنجایی که آلمان اروپایی و زرتشتی هندی هیچ کدام متخصص زبان سانسکریت نبودند، لذا در ترجمه الفاظ کار به نیمه گذاشته میشد و از طرفی پندت‌های برهمن که ماهر در زبان سانسکریت بودند زبان اوستا نمیدونستند. اوستا نمونه ادب ایران و ذخیره چند هزار ساله ادبیات کهن ماست که از برکت خواندن این زبان کهن و اوستا در اروپا دانشی به نام زبانشناسی پدید میاد که از طریق اون به ریشه ها و همانندی ها و دیگرگونی های زبان و در زمان ها و مکان های مختلف پی میبره گفته میشه. این دانش یک قرن پیش در اروپا پدید میاد. اگر زبان اوستا ادبیات کاملی داشت، شاید ما محتاج زبان سانسکریت نمیشدیم. دانش زبان سانسکریت به ما هویت ارزشمند زبانشناسی و زباندانی رو برای ایران دوباره برمیگردونه. با اصلیت این زبان، ریشه زبانهای مرده و زنده آریایی محفوظ میمونه. شاید اگر سانسکریت نبود، این همه کتیبه های سلاطین هخامنشی که تاریخ و فرهنگ و تمدن بزرگ سرزمین های ایران اسلامی رو روشن ساختن خوانده نمیشد. لذا ریشه الفاظ تمام زبانهای آریایی و فرنگی و ایرانی و هندی از طریق این زبان به دست خواهد آمد.